کردم علامات ظهور روایتی از حضرت رضا علیه السلام هست و حضرت عرض کرد ممکنه این علامات نشه و حضرت ظاهر بشن. فرمودن بله. عرض کرد به حضرت میشه اصلا حضرت ظهور نکنن اصلا تا روز قیامت؟ فرمودن نه نمیشه. و حضرت عرض کرد فارق چیه؟ فرمودن فارقش اینه ظهور وعد خداست، ان الله لا یخلف المیعاد، و علامات وعیده و خلاف وعید اصلا فضیلته. ممکنه خدا خلاف وعید کنه. وعید یعنی مثل اینکه فرض کنید یه پدر به پسرش گفت اگه نمره آوردی جایزه بهت میدم، این وعده. اگه نمره آورد جایزه نده بده. خدا وعد و مخالفت نمیکنه. اما به پسرش گفت اگه نمره نیاوردی تو خونه رات نمیدم. حالا اگه نمره نیاورد این تو خونه راش بده بده؟ نه خوبه. یعنی مخالفت وعید فضیلته. حضرت رضا صلوات الله علیه تو اون روایت فرمودن که علامات ظهور همش وعیده و لذا ممکنه خدا مخالفت وعید کنه علامات نشه و حضرت یهو ظاهر بشن. اما وعد خود ظهور حضرت وعده و خدا مخالفت وعد نمیکنه. و صلی الله علی محمد و آله.